الحمدلله رب العالمین. برادران عزیز و گرامی، اصلا همین سخنهای پند و نصیحتی من خودم شخصا بسیار همین در پیش خودم که گذاشتم که مهم است که ما در هر یک گوشه همین را رسانیم که باید شنیدن ها زیاد شود، باید پند و نصیحت ها را بیشتر گوش کنیم، باید همین یک چند نفری که نباشیم جمع شدیم باید که حتما در بین ما سخن خدا و پیامبر خدا باید که حتما گوشزد شود، باید گفته شود. برادر عزیز، ولی جناب حضرت ابی دردا راوی حدیث امام ترمذی اسناد حدیث صحیح میگه پیامبر گرامی گفتن که الا انبئکم بخیر اعمالکم، آیا بگویم که بهترین عمل کدام عمله؟ ببینید پیامبر نازنین میگه آگاه تان کنم که بهترین عمل کدام عمله. این از روی لطف و مهربانی پیامبره که ما را میخواهد به بهترین عمل آگاه کنه که ما دستی به همون بهترین عمل بزنیم و بالاترین ثواب بگیریم. مقصد اینجا ده اینه الا انبئکم بخیر اعمالکم، بگم تون بهترین عمل کدام است و ازکاها عند ملیککم، آیا بگم تون که پاکترین عمل کدام عمله و ارفعها فی درجاتکم، آیا آگاه تون کنم که وقت شما این عمل پاک، این بهترین عمل وقتی انجام میتین شما به مقام بلند میرسین. ببینین شما بسیار منزلت بلند میگیرین. و ارفعها فی درجاتکم، درجاتون این عمل بلند میبره. و خیر لکم من انفاق الذهب والفضه، ببین میگه این عملی را که من به شما الحال میگم پیامبر ما این میگه از طلا دادن و نقره دادن این میگه بالاتر و این لازمتر و این مهمتره. ای دادن طلا و نقره هم و خیر لکم ان تلقوا عدوکم فتضربوا اعناقهم و یضربوا اعناقکم. میگه این عملی را که من برای شما حاضر میگه جوابش میگم، میدونین که این میگه حتی در میدان جهاد اگر گردن دشمنهای دین بزنین و اونها گردنهای شما را بزنن این برای شما از اون دم دیده این عمل گفت بهترین عمل به شما میرود. برادرها وقتی بعد شنیدن این یقینا دیگه هر یک نفری از صحابای پیامبر در وجد می اومدن که این چی باشد حضرت این قدر مقصد دور و دراز بهترین عمل پاکترین عمل درجه آدم بالا می برده است، بهتر این نقره، بهتر طلا، بهتر از گردن دشمن اسلام یا دین زدن یا در همون راه قربان شدن. حضرت در اخیر آمد چی گفتن؟ گفتن ذکر الله عز و جل. ببینید اینمی که برادر ما اکبر علی در همه جا ما و شما را جمع کردن، اینمی نشسته که ما و شما حاضر داریم، حضرت اشاره به همین کردن. گفتن همین چیزی که من به شما گفتم که موفق میشین همین قدر پاداش را میگیرین این همینه. این جایی که خیرات کرده و این طرف دامله ها معنای آیت حدیث میگن، این طرف کاری ها چیز در وصف پیامبر نازنین ما میخونن، این طرف صاحب خانه را خدا برکت دنیا آخرت داد، این تردد و میمانداری و میمان نوازی و اینها را میکند. ببینید بالاترین و بهترینش همین است که وقتی شما گوش میکنین از همین چیکار میکنین؟ استفاده میبرین.
الان بسیار خیرتون تید که ما در همین خیل محفل برادرها اشتراک داریم. همین وقتی که من همین حدیث خواندم، حدیث جناب ابو هریره را در بالا و حضرت ابی درداء را در پایان، بعد همین امام ابو هریره را برادرای عزیز من فکر میکنم که همه گوش شنیدگی است. شما درباره همین ابو هریره باید یک کمی معلومات داشته باشید که ابو هریره برادران عزیز اصلا در ابتدا این مرد عبدالشمس نام داشت. این نام اصلیش عبدالشمس بود. او وقتا اصلا که همین مردم همین دنبال همین آفتاب پرستی و ماهتاب پرستی و بت پرستی که بودن، نامشون همین بود. عبدالشمس و عبدالعزا و دیگر نامهایی را که میگذاشتن. بعدی که با پیامبر واخری کردن، پیامبر نازنین گفتن تو عبدالشمس نیستی، تو گفتن عبدالرحمن هستی. نامش حضرت وصل کردن. و این ابو هریره برادر عزیز این کنیتش بوده است. از خردیش همین جناب امام ابو هریره همین پیشیکه دوست می داشته، همین با خودش یک پیشیکه کم داشته در خردیش. از همون چیز میگه همین کنیت همین لقب و همین حضرت ابو هریره میگه انا گذاشتن و حضرت بیشتری وقت ابو هیرش میگفته است. ابو هریره نیو ابو هیرش میگفته است. و دویم با همین نام مقصد با همین کنیت معروفیت داشت. ولی در نزهت المتقین این شرح همین ریاض الصالحین ده میگه 5342 حدیث میگه از نام همین حضرت امام ابو هریره در جمعی کتاب‌های اهل سنت و جماعت، چه از بخاری و ترمذی و ماجه همه 5000 میگه 342 یا 5362 میخیل جمع آوری از نام حضرت امام ابو هریره شدگی. بسیار برادران عزیز با پیامبر محبت بی‌نهایت زیاد داشت، تا جایی که حتی مادرش میمونه نام داشت. دویم میگه ملامتش میکرد ابو هریره را، ملامت میکرد که تو مقصد به این محمد فرزند عبدالله تو ایمان آوردگی گفته، بسیار ملامتش میکرد و هر سخنهای درشت هم میگفته است. ابو هریره که از بس که بسیار میل محبتش به رسول اکرم صلی الله علیه وسلم که زیاد بود، برای همین میگه بسیار ناراحت میشید. 2 یا 5362 میخیل جمع آوری از نام حضرت امام ابو هریره شدگی. بسیار برادران عزیز با پیامبر محبت بی‌نهایت زیاد داشت، تا جایی که حتی مادرش میمونه نام داشت. دویم میگه ملامتش میکرد ابو هریره را، ملامت میکرد که تو مقصد به این محمد فرزند عبدالله تو ایمان آوردگی گفته، بسیار ملامتش میکرد و هر سخنهای درشت هم میگفته است. ابو هریره که از بس که بسیار میل محبتش به رسول اکرم صلی الله علیه وسلم که زیاد بود، برای همین میگه بسیار ناراحت میشید و یکیش از برآمدن به مسجد آمدن مادرش میگه بسیار همین یک سرزنشی سخت کرد و ابو هریره میگه بسیار با یک دل سیاه و با یک دل بسیار نالان پیش پیامبر نازنین آمد. گفت حضرت گفت انا بسیار طبع مادرم خیره کرد. گفت چی با؟ گفت خیلی همین در نسبت شما در نسبت دینداری من هر گاهی که ملامت میکنه بسیار غمگین میشم. حضرت دست نمیبرداری در حق شیعه دعا کنی خدا با همین نعمت دین مشرف شد. میگه پیامبر نازنین من میگه دستش برداشت، میگه در حق مادر ابو هریره دعا کردن که خدای مهربان به اسلام موفقش که به اسلام مشرفش کردن. ابو هریره میگه وقتی من نماز خواندم آمدم که میگه در ما دعایی کشاده بود، میگه ایداف میبینم در بسته
میگه اینقدر درک زدم که نه از داخل میگه شرخی آب میومد که مادرم غسل میکرد، مادرم آبازی میکرد. خیلی آدم وقتی نو مسلمان شود آبازی میکند کاخی. میگه از داخل مادرم میگه بسیار با یک مهربانی مقصد همین تفایات دارد که یک دمک پسکی در دبه حاضر. میگه لباسش پوشید میگه و بعد غسل کردن آمد و گفت که لا اله الا الله محمد رسول الله. میگه وقتی اینا من شنیدم که من یک اندک وقت پیشترک ملامت میشنیدم ایدانی مذمت میشنیدم وقتی که میگه اینا من ایمانداری شو و مقصد اسلام داری شو وقتی که بیان کرد میگه دوان میگه پیش پیامبر آمد گفتم حضرت پدر و مادرم فداد باد دعات قبول شید مادری ما ایمان آورد مادری ما اسلام آورد حضرت یک دعای دیگر که خدای مهربان همین محبوبیت مرا در دل همین مردم مسلمان نگه دارد. پیامبر در حقشان دعا کرد که خداوند همین محبوبیت ابو هریره را هم در دل جمیع مسلمانان روی عالم نگه دارد. حاضر بینیم برادران از نسبت ابو هریره بسیار محبت مخی بسیار میل داریم. میگه یک بار میگه همین قدر گرسنه بودم که ابو هریره نکرد سخت گرسنه بودم تا جای شید میگه که وقت قحطی بود میگه خچم نارسایی بود میگه شکم در سنگ بود میگه بستگی میگه و همین قدر راه ده میگه ای گرسنگی افتادگی بودم. میگه هر کسی می اومد یک گپی می پرداختم یک معنای آیت می پرسیدم تا میگفتم مقصدم همین بود که بگه بیا بریم خانمون یگان چی بخریم. لیکن میگه از اکثری نفرهایی را که با سوال جواب میکن هیچ کدامش مرا دعوت نمیکرد و ناگاه میگه دیدم که حبیب خدا آمدن. میگه راستش داد آمدم مرا وقتی احوال ما دید گفت ابو هریره گفت همراه ما میری. میگه آورد خانهش میگه شیر آوردن میگه شیر میگه وقتی که آورد پیشم پرسید شیر از کجا آمد؟ من از فلان خانه آمد. میگه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم انگوش میگه در این شیر انداخت و بعد از آن میگه گفت که برای اصحاب صوفه را فیراد کرد. اصلا یا اهل صوفه بودن. ابو هریره هم یک توده نفرهایی بودن که در همون بگیم نزدیک روضه پیامبر ما میشیشتن و همیشه کارشون ذکر گفتن بود. فقط مشغولیت همین بود. میگه بعدیلم ابو هریره میگه بعدیلم ناز ندیدم که او را فیراد کنم برای خودم گرسنه بودم خودم احتیاجی به شیر داشتم گفتم اول خودم می نوشیدم بعد او را می آوردم. بعد میگه رفتم آوردم نفر زیاد بود. میگه وقتی هر کدامش میگه می نوشید اوشا میداد بنوش بنوش اوشا بنوش. میگه می یک ظرف نوشیدن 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 همه میگه سیر کرد. اخیر آورد میگه مرا داد گفت بنوش. میگه نوشیدم باز تکرار کرد بنوش نوشیدم سیم بار بود. بعد میگه گفتم حضرت دیگه جا نماند برای نوشیدن شیر. میگه بعدا خودش نوشید. یعنی ببینید چقدر مثال در نسبت ابو هریره و در نسبت اصحابش بگیم و تو پیامبر که بسیار یعنی میل و محبت و بسیار احترام کلان داشت. ولی ابو هریره برادران عزیز این نفرهایی بود که با پیامبر هم بینیوید میل اخلاص زیاد داشت. حتی وقتی همون آخر جدهم و جنازه همین مادرمون عایشه را هم همین ابو هریره خواندگیه. حتی جنازه مادرمون عایشه را هم حضرت امام ابو هریره خواندگی است. خلاص در گرد همین اصحاب پیامبر برادرای عزیز اگه مقصد من چی بود که در اطراف همینا کم کمک هم باشد معلومات داشتن در کاره. باید که ما در گرد اصحاب پیامبر معلومات داشته باشیم و اگر در گرد اینا معلومات نداشته باشیم بعدا ماها درک کردن نمیتونیم که یعنی محبت معنای محبت بعد محبت رسیدن ماها برادرها بعد نمیتونیم جدا کردن نمیتونیم. ولی همین عبدالله ابن زبیر این بچه حضرت اسماء بود. بچه حضرت اسماء بود و این بگیم که خودی اسماء باشه این دختری ابوبکر صدیق بود.
دختر ابوبکر صدیق بود، لیکن فرق داد بین اسماء و بین عایشه. عایشه را مثال مادرش دیگر بود و حضرت اسماء را مادرش دیگر بود. اسماء را مادرش قیله میگن، خلیله میگن، اما هم قیله آمده است هم خلیله آمده است. خلیله ابن عبدالعزا ایراد مادری مقصد اسماء را میگن. این ایمان نیاورد. وقتی ایمان که نیاورد ابوبکر صدیق مقصد طلاقش کرد. این اسماء همین مادری عبدالله ابن زبیر. اسماء خودش زن حضرت زبیر بود ابن عوام. وقتی که همین عبدالله ابن زبیر میگه پیامبر اون هیجامه کرد، هیجامه کردن از خونشون میگه، بعد ظرف داد میگه دادش، گفت مقصد زبیر همین عبدالله را داد که بر گفت در یک جای پنهانش که بریزش گفت خونه. میگه حضرت دیگر طاقتش بگیم میوین که بگیم که هیچ دلش برداشت نکرد که خونه در یگان جا برای بریزه. میگه خود دم کشید خودش تا خونه خورد و آمد نزد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. گفت انا چیکار کردی؟ گفت پنهانش کرد. گفت پنهانش کردی که در چشم مردم نتوانه. گفت پنهانش کرد که تماما در چشم مردم نمیتوانه. گفت حضرت من نوشیدمش، خونه نوشیدم. مقصد پیامبر گرامی مقصد انا چیزی نگفتن. یعنی در بعضی حدیث ها آمدن که حتی معلومات شب کردن که باید نمی نوشیدی، مقصد لازم نبود نوشیدن. لیکن حضرت گفتن که من هیچ دیگر نتونستم طاقتم که خون شما را برده در یک زمین یا در یک سوراخی بریزم. برای مقصد من ایرا نوشیدم. ولی بعضی مورخ ها را نگاه کردم در زیر هم میگن که تا زمانی که همین عبدالله ابن زبیر میگه حیات بود، میگه از دهنش میگه فقط بوی خوش میبرومد. خوشبویی رنگی که میگه دهنش خوشبویی زد باشد. دائم مقصد همین از دهنش میگه بوی خوش میبرومد. خدای مهربان خودمون را بخیر کنه، ایمانمون را با سلامت نگه بداره. برادر ما برادر را خیر بازم از ثواب و اجر این نشسته و این محفلاش خداوند برخوردار کنه. باز هم میل خواهش و محبت همه ما شما را به سوی